من بنا به خواست شما آمادگی خود را برای هدایت این تغییر و رهبری دوران گذار اعلام کردم. توان من ناشی از قدرت شماست. اسلامی از هر زمان دیگری ضعیف‌تر و در مواجهه با بحران‌ها درمانده‌تر است. در این میان بزرگترین نقطه ضعف این رژیم نداشتن مشروعیت و مقبولیت مردمی است. آنها که به ملت ایران وعده آب و برق مجانی می‌دادند، سرزمین ثروتمند ما را خشک کردند و به عصر تاریکی بازگرداندند. چشمانداز تمدن بزرگ ما را با وحشتی بزرگ جایگزین کردند. پاینده ایران. شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس هستید. در 4مین روز جنگ جمهوری اسلامی با کشور اسرائیل هستیم. در ساعت‌های گذشته ارتش اسرائیل نقاط مختلف ایران از جمله جاده تهران قم، کرمانشاه، تهران رو مورد حمله قرار داده. در اتاق خبر من و تو گزارش هایی که شما شهروند خبرنگاران برای رسانه ملی من و تو ارسال کردید، خبر از انفجار در محدوده اتوبان همت دادید. بازار تهران تعطیل شده. یکی از عباس تبریزیان که معرف حضور هست و یکی از آدم‌های حکومت و ایناست، مدعی شده که سرداران سپاه و اسرائیل با واکسن کرونا ردیابی کرده و به هلاکت رسونده. خب دیوس، شما که مدعی بودید که اینا واکسن ایرانی زدن که پوفیوز. بر اساس گزارش هایی که در سوشال مدیا منتشر شده و اتاق خبر من و تو، فیلم هایی که شهروند خبرنگاران برای اتاق خبر من و تو ارسال کردند، انفجاری در محدوده پولاریز تهران گزارش شده. یک ساختمان دیشب در کرج بر اثر حملات ارتش اسرائیل تخریب شده. از صبح انفجارهای متعددی و حمله‌های متعددی در دیزل-آباد کرمانشاه بوده. اسرائیل مدعی شده که 1/3 پرتابگرهای موشک بالستیک ایران رو در این 4 روز منهدم کرده.
nobody like us. We doing it different. خبرگزاری‌های فرانسه گزارش دادند که بازار تهران به خاطر ادامه حملات اسرائیل تعطیل شده. ببینید وضعیت چگونه است. جمهوری اسلامی چگونه داره حذف و سانسور میکنه، اطلاع رسانی نمیکنه که یا از طریق رسانه‌های غیر فارسی زبان از کشورهای دیگه ما باید اطلاعات دقیق رو داشته باشیم، یا اینکه ارتش اسرائیل باید بگه که کی رو به هلاکت رسونده، یا خود نتانیاهو بخواد بگه. در ساعت‌های گذشته ویدیوهایی در سوشال مدیا منتشر شده که در محله سیدی مشهد صدای انفجارهای پیاپی به گوش رسیده. خبرگزاری ایسنا گزارش داده رضا نجفی فرمانده سپاه شهرستان ایجرود و یک بسیجی دیگر در حملات اسرائیل به هلاکت رسیدند. بر اساس ویدیوهای منتشر شده در جنوب استان تهران آسمان از دود که بر اثر انفجار بوده کاملا سیاس. منتظرم مصطفی رشیدی روی خط بیاد، واسه همین یکم مکس میکنم و مجبورم به مانیتور نگاه کنم که هر لحظه که مصطفی اومد سریع رو خط بیارمش. و وزیر دفاع اسرائیل ساعتی پیش برگشت گفت که ما قصد برخلاف جمهوری اسلامی که به شهروندان غیر نظامی آسیب میزنه، ما قصد آسیب زدن به شهروندان تهران رو نداریم، اما هشدار میدیم و اخطار میدیم که شهر رو تخلیه بکنند، چرا که اون بحث سپر انسانی است که جمهوری اسلامی در حوزه سپر انسانی خب عملا به این خاطر که جون ایرانیان براش هیچ ارزشی نداره، هیچ اهمیتی نداره، از جون ما ایرانیان به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه که با مصطفی رشیدی در این مورد مفصل صحبت خواهم کرد در مورد اینکه اون بازی روانی که جمهوری اسلامی شروع کرده و در 24 ساعت گذشته در سوشال مدیا داره به راه انداخته. در مورد این موضوع صحبت خواهم کرد که چگونه باید مقابل این بازی روانی جمهوری اسلامی بایستیم و اجازه ندیم که در بازی روانی موفق بشه. فاتی مهاجرانی سخنگوی دولت مسعود پوزیده گفته که متروها یک شنبه باز بوده برای مردم، ولی خب دیروز در گفتگویی که با مصطفی رشیدی و بعد گفتگویی که با جلال احسانی راد داشتن، هم مصطفی هم جلال اشاره کردن که آقا متروها، مساجد، مدارس اصلا جای امنی نیست. مخصوصا آقا مدرسه و مسجد دیگه پناهگاه محسوب نمیشه. اون دهه 60 بود که بازم داخل دهه 60 هم باز پناهگاه محسوب نمیشد که ملت رو میبردن اونجا به قتل میرسوندن. مراقب این قضیه باشه. در طول برنامه باز با این در مورد این مسائل با مصطفی صحبت خواهم کرد. وزیر دفاع اسرائیل همونطور که گفتم ساعتی پیش گفته هیچ قصدی برای آسیب فیزیکی به ساکنان تهران وجود ندارد، برخلاف آنچه دیکتاتور قاتل علیه ساکنان اسرائیل انجام میده. جمهوری اسلامی زمین رو باخته، سرمایه ملت رو به باد داده در این سالها و دهه‌ها، آسمان ایران رو باخته. الان در 24 ساعت گذشته داره تلاش میکنه که بازی روانی رو در دست بگیره، بتونه
از لحاظ روانی روی منوتوی ایرانی سوار باشه. باید خیلی هوشیار باشیم. بخش اول، یعنی بعد از اینکه مصطفی یک تحلیلی از 24 ساعت گذشته بکنه، در مورد این بحث بازی روانی صحبت خواهم کرد. اصولا آدمیزاد وقتی میترسه به هر دروغی رو باور میکنه. الان بخشی از جامعه در ترس هستن، کاملا قابل درکه، کاملا میتونم اینو بفهمم، ولی به دلیل ترس نباید دروغ‌های و وعده‌های پوشالی جمهوری اسلامی رو باور کنید. جمهوری اسلامی به هیچ عنوان مدافع جان شما نیست. جمهوری اسلامی جون شما رو سپر انسانی قرار میده. جمهوری اسلامی هر کاری میکنه که خودش بتونه بقا داشته باشه. همین امروز در مجلس یکی از مسئولین جمهوری اسلامی که یک سمتی هم در مجلس اسم نفسش یادم رفت، برگشته و گفته بود که باید به فکر امنیت سران و مقامات و خانواده هاشون باشیم. یعنی ملت هیچ، فقط مقامات و اینها اهمیت دارند. میرم برای گفتگو با مصطفی رشیدی و تو این فاصله شما لایک کنید، کامنت بذارید. ایرانیانی که خارج از کشور هستند این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن. از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. حمایت های شما سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. لینک ممبرشیپ رو هم بالا پین کردم، میتونید کلیک بکنید و ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید. در از مجله تصویری سینما رکس میتونه تداوم داشته باشه. بچهای کامیونیتی سینما رکس هم دمتون گرم که اینقدر محکم و استوار هستید و هر ارزشی اومد خودتون بلدید چگونه حل و فصلش کنید، چگونه خنثاش بکنید. در 24 ساعت گذشته رسانه‌های فارسی زبان سعودی، BBC فارسی شروع به حمله به شاهزاده رضا پهلوی میکنند، گویا که شاهزاده رضا پهلوی فرمان نمیدونم حمله به تأسیسات اتمی و جمهوری اسلامی رو داده که باز در طول برنامه با مصطفی رشیدی در این مورد صحبت خواهم کرد. مصطفی، قبل از هیچ سلام، یعنی بدون هیچ سلام و احوالپرسی و اینجور چیزهای، مستقیم آقا تحلیل در مورد 24 ساعت گذشته چیه؟ اینکه اسرائیل مدعی شده 1/3 اون پایگاه‌های شلیکی، یعنی اون لانچرهای جمهوری اسلامی رو از بین برده و دیشب هم جمهوری اسلامی حمله‌های متعددی به اسرائیل داشت که چندین کشته بر جا گذاشته. نظر، تحلیل و دیدگاهت رو بگو تا بیام سراغ موضوعات برنامه. درود بر شما. ببینید وضعیت جنگ، خب من یه شکل کلی از این جنگ رو که به ذهن خودم اومده اینجا تصویر بکنم. از یک طرف بازی که ترامپ و غربی ها دارن و از طرفی که خود اون کار عملیاتی که اسرائیل داره انجام میده بیانگر یک هماهنگی بین اینها هست. همونطور که از قبل از این عملیات اسرائیل ترامپ با فراخوندن جمهوری اسلامی به مسقط برای روز یکشنبه که دیروز باشد، اونها رو دچار یک فریب کرد که اون پاسدارای سپاه پاسداران در خونه هاشون بخوابن و همونجا اسرائیل اینا رو شکار بکنه. این یه مسئله. در ادامه مسئله‌ای که ما ماها در موردش صحبت میکردیم، اگه دوستانی که قبلا هم حضور داشتن توی اون لایوها، من میگفتم هزینه جنگ بالاست. بخشی از این هزینه به چی برمیگرده؟ به زدن میادین نفتی در حوزه جنوبی خلیج فارس و یکی هم تهدید پایگاه‌های آمریکایی در منطقه. خب اینا اومدن چیکار کردن؟ یک مسئولیتی رو به اسرائیل سپردن. با توجه به اینکه اسرائیل حدوداً 4 لایه پدافندی داره، بخش زیادی از موشکایی که میگیرن، مردم اکثرا در پناهگاه هستن، یک سری خونه‌ها تخریب میشن. پس این همه موشکی که باریده شده به سمت اسرائیل، میبینیم که الان 24 شهروند اسرائیلی کشته شدن و تعدادی زخمی که اگر پناهگاهان نبود و مثل جمهوری اسلامی مردم رها میکرد در سطح شهر، الان بایستی چندین هزار نفر اسرائیلی کشته میشدن. اونا انتخاب کردن که اسرائیل تنها نقطه حمله به جمهوری اسلامی باشه و با تهدید میگن که اگر به منافع آمریکا و دیگران حمله بکنیم ما هممون به شما حمله میکنیم. مسئله شما و اسرائیل و به ما ربطی نداره، ما در جنگ نیستیم. اما این قضیه چی هست؟ ببینید، اسرائیل اعلام کرد که 1/3 از لانچرها از بین رفتن. زمانی که این تعداد به نزدیک 100% برسه، البته اگر اتفاقی نیفته که جمهوری اسلامی یک جنایت گسترده در اسرائیل شکل نده که یک تعداد زیادی مثلا غیر نظامی کشته بشن، اما به صورت روال و عادی وقتی که تعداد لانچرها انقدر کم شد که توان موشک پرانی جمهوری اسلامی به حداقل رسید،
اون موقع و همزمان با این ما شاهد از بین رفتن کامل پدافندا و همین ضد هوایی‌هایی که پدافنده آنچنانی نیستن، فقط ضد هوایی تیر میپرونن این ور اون ور به سمت پهپادها. نقطه به نقطه اسرائیل داره اینا رو شکار میکنه و همزمان با از بین رفتن لانچرها، زده شدن بخش زیادی از انبارهای تسلیحاتی جمهوری اسلامی و شهرهای به اصطلاح موشکی و از اون سمت زده شدن پدافندا، شرایط فراهم میشه که دیگه اونها به این نتیجه خواهند رسید الان ورود آمریکا از تمام پایگاهاش به خاک ایران برای زدن اهداف جمهوری اسلامی دیگر واکنش ویران کننده ای نخواهد داشت. چرا؟ چون دیگه جمهوری اسلامی لانچری برای شلیک نداره و بخش زیادی از موشکاش رو هم از دست داده. من تصورم این هست که این جنگ کاملا برنامه‌ریزی شده تا اون نقطه، یعنی اسرائیل شروع بکنه لانچرها و شهرهای موشکی رو از بین ببره، بعد آمریکا ورود کنه و مراکز هسته‌ای رو کلاً با خاک یکسان بکنه. حالا در این میانه با توجه به اتفاقاتی که افتاده، حذف شخص خامنه‌ای دور از انتظار نیست. همونجور که گفتن در شب اول عملیات حتی خود خامنه‌ای هم غافلگیر شد اما نزدنش. به چه دلیل؟ زده شدن خامنه‌ای باعث میشد که اونا به صورت دستپاچه به حوزه جنوبی خلیج فارس و پایگاه آمریکایی حمله بکنن. برای همین فعلا خامنه‌ای در اولویت نبوده. این که میگن ما نمیخوایم خامنه‌ای رو بزنیم، اینا همش تعارفه، همون چیزی که ترامپ هم میگه، هر کسی میگه ما فعلا تارگتمون اون نیست. و یک پیامی رو هم دادن در این حین که ما خامنه‌ای رو یه بار گیر آوردیم، خودمون نزدیمش، گذاشتیم که خامنه‌ای پاسخگوی کارهاش باشه، یعنی اینکه ببینه قدرت اسرائیل رو و بعد دستاشو ببره بالا و بگه من غلط کردم. اما به اعتقاد من خامنه‌ای نگه داشته شد که از اون سناریوی بعد جلوگیری بشه، چون به هر حال قطر، بحرین، امارات، این کشورها خیلی به ایران نزدیکن و خود عراق، و زدن این پایگاه که اون پدافند چند لایه اسرائیل رو نداره، چون نزدیک هستن موشک‌های میان برد و کوتاه برد، خب دقتشون خیلی بالاتره. برای همین برای جلوگیری از این خسارت‌ها اومدن به زیبایی پلن را جوری طراحی کردن که جمهوری اسلامی فقط درگیر اسرائیل بشه و تمام اون توانمندیشو در درگیری با اسرائیل فرسایش پیدا کنه که بعداً آمریکا وارد بشه. الان می‌بینیم که ناوهای آمریکایی از همه جای دنیا دارن به سمت ایران حرکت میکنن، از دریای چین، از اقیانوس اطلس و هواپیماهای موشک انداز و سوخرسان ها خیلی اهمیت دارن، چون اونها میان هواپیماهای بزرگ رو ساپورت میکنن و همه اینا دارن به این سمت حرکت میکنن. بزرگترین نقل و انتقال هواپیماها و نیروی هوایی ایالات متحده در تاریخ این قرن داره اتفاق میفته. حتی در زمان حمله به عراق و افغانستان هم همچین سابقه ای نبوده و البته آمریکا گفته که اینها رو ما آوردیم برای مانور ناتو، باز ادامه و تکمیل کننده همون سناریوی محافظه‌کارانه‌ای که جمهوری اسلامی فعلا کاری به اون محدوده نداشته باشه. این یک استراتژی و ارزیابی کلی من هست از وضعیت این که جنگ داره به کدوم سمت میره. اینی که ما امروز منتظر توقف جنگ باشیم، من خیلی این رو چجوری بگم منطقی نمیبینم و وقتی که اسرائیل داره همه جا رو به تصرف هوایی خودش در آورده، چرا عقب نشینی کنه؟ دشمنی که 47 سال تهدیدش کرده چرا الان از بینش نبره؟ برای همین این سناریو رو تو گوشه ذهنتون داشته باشید برای روزهای آینده. همونطور که در مورد جنگ گفتیم، این رو هم گوشه ذهنتون داشته باشید که اگر این اتفاق افتاد اون موقع من مفصل شاخصاشو باز میکنم و توضیح میدم. بخش دومش میریم سراغ همون جنگ روانی که جمهوری اسلامی داشته. قبل از اینکه سراغ جنگ روانی بریم، دو تا سوال ازت دارم. اول اینکه فاطی مهاجرانی سخنگوی دولت پوزیده برگشت و گفته که نسبت به هشدار تخلیه تهران اهمیت ندید و داخل شهر بمونید، اصلا اهمیت ندید. و اینها که وزیر دفاع اسرائیل هشدار داده بود اینگونه نیست، مردم حتما شهر رو تخلیه کنید، تهران رو تخلیه بکنید. دارید میبینید که از دیشب تا حالا شدت بیشتری پیدا کرده. جمهوری اسلامی از شما به عنوان سپر انسانی میخواد استفاده بکنه. در نتیجه اگر که
امکان فرار کردن از تهران رو دارید حتما این کار رو انجام بدید و از مراکزی که مراکز نظامی، یعنی از پادگان ها، مراکز نظامی، پایگاه های بسیج، چون در چند تا از شهرها هم گزارش هایی بود که چند پایگاه بسیج رو زدند. همین خبری که در ابتدای برنامه خوندم که یک بسیجی و فرمانده بسیج اون منطقه، یادم رفت حالا کدوم شهر بود، که به هلاکت رسیده در نتیجه از پایگاه های بسیج، نمیدونم پاسگاه های پلیس، پادگان ها، مراکز نظامی، مراکز هسته‌ای و اینجور چیزا. هر جایی که احساس میکنید که جمهوری اسلامی رفت و آمد امنیتی و نظامی داشته و اینها، از اونجا فاصله بگیرید. بعد از دیروز تا حالا جمهوری اسلامی داره تهدید میکنه، میگه داریم بررسی میکنیم که تنگه هرمز رو ببندیم. میتونه تنگه هرمز رو ببنده یا نه؟ ببینید، جمهوری اسلامی اگر اقدامی بکنه در قبال تنگه هرمز، 3 روز بعد جمهوری اسلامی نهایتش دیگه وجود نخواهد داشت. جمهوری اسلامی میدونه اگر جمهوری اسلامی واقعا نیت عملی برای بستن تنگه هرمز داشت، الان به پایگاه آمریکا حمله کرده و اینا همه لاف بیخود است، مگر اینکه زمانی که احساس میکنن دارن میرن بخوان یک خرابی‌های اونجا ایجاد بکنن. اینا همش لافه. جمهوری اسلامی 20 ساله میخواد تنگه هرمز رو ببنده. اما در مورد این خانم مهاجرانی، ببینید، خب اگر کسی در این شرایط و در این فضا میخواد به جمهوری اسلامی در هر بعدی، چه در مورد دروغاش که داره میگه، چه در مورد فریبکاریایی که از وطن صحبت میکنه و چه در مورد فراخواندن مردم به پناهگاه، هر کسی میخواد اعتنا کنه به اینا و طبق گفته همین خانم و جمهوری اسلامی بره توی پناهگاهی که جمهوری اسلامی میگه، پس بهتر همونجا بمیره. چون اگر بعد 47 سال هنوز دروغ‌های جمهوری اسلامی رو کسی باور میکنه، خب بره با همون دستفرمون جمهوری اسلامی بره ببینیم به کجا میرسه. همون مردم غزه هم حرفای خامنه‌ای و سنوار رو گوش کردن که سنوار الان کشته شد، مثل یه موش از زیر خاک کشیدنش بیرون، و از این سمت هم که اونم که از حزب الله و نصرالله، و از این سمت هم خود خامنه‌ای که میبینیم رفته قایم شده در یه فضایی خودش در نزدیک به هسته کره زمین و مردم رو گذاشته بیرون، داره همینجوری حرف میزنه. یک دیکتاتور ترسوی جنایتکاری که الان در اعماق زمین قایم شده. ببینید، مساجد و حسینی ها دهه 60 اگه مردم میرفتن، الان اکثر مردم چندششون میشه پاشون رو بزنن تو این محیط ها. اینقدر این محیط ها کثیفن و بوی جنایت ازشون میاد. این که هیچ کسی به اون سمت نمیره. همونایی که حتی همین فریب موقت جمهوری اسلامی باور کردن سمت مسجد نمیرن. خب شما در خونه خودت باشی، جدای از هم باشه، اگه موشک بزنه شاید 4 نفر بمیرن، ولی اگه تو مسجد باشین همه با هم میمیرن. خب این از این تکلیف مسجد. اما در مورد مترو، ببینید دوستان، با توجه به اینکه 12 سال شهردار تهران یکی از پاسداران مؤثر بوده که نقش بسیار بارزی در پولشویی و انتقال پول به بشار اسد جنایتکار داشته و این همه شهروند سوریه کشته، این شهردار باید بدونید که در سراسر تهران وقتی مترو داشت گسترش پیدا میکرد، خطوط جدید، این شهردار نقش مستقیمی در پنهانکاری ذیل پروژه مترو در زیر زمین در تهران داشته و تونل‌های موازی ایجاد کرده. قبلا هم، قبل از این جنگ، خیلی وقت قبل هم من به این مسئله اشاره کرده بودم. مترویی که از تهران میره به سمت پردیس که بیرون از تهران، بخشی از کارویجش وقتی به سمت پردیس میره، از بخش چپش چند تونل فرعی میخوره و میره زیر اون کوها. برای این وضعیت اضطراریه که خامنه‌ای و خانواده‌اش و بعضی از این مسئولین رو ببر اونجا پنهان بکنه. تمام این خطوط مترو وقتی که اینا دعوت میکنن شما به خطوط مترو بریم و اونجا پناه بگیریم، برای اینه که اینها میترسن، چون در بعضی از این خطوط مترو مهمات نگهداری کردن، حالا بعداً مشخص میشه، و در بعضی از خطوط هم پناهگاه‌های سران رژیم هستن. شما با پناه گرفتن در اونجا به سپر انسانی تجهیزات و تسلیحات جمهوری اسلامی و سران رژیم تبدیل خواهید شد. این وضعیت کلی مترو من شفاف دیگه
بیشتر از این نمیشه با شفافیت در مورد این وضعیت صحبت کرد. البته اون چیزی که من دیدم خیلی کسی به مترو پناه نبرده بود. بعد انقدر اینا فشل هستن که هزینه سر پا نگه داشتن همون مترو رو هم نداشتن. حالا یا سیاستشون تغییر کرده و ترسیدن شاید مردم بو ببرن از داخل مترو، شاید یکی بره تو این مسیرها چیزی ببینه، و هر حال اینا رو تعطیل کردن و فعلا استفاده حکومتی فقط ازش میشه. ولی در هر صورت اون چیزی که در مورد تهران صدق میکنه، ببینید منطقه 4 که من گفتم که اگر اسرائیل مصطفی ببخشید، دیروز از مکانهایی که اسم بردی که اینجا این مکانهای امنی نیستن و مکانهای ناامنی هستن، تا الان از دیروز تا الان 2 تا 3 تا از مکانهایی رو که اسم بردی مورد حمله اسرائیل قرار گرفتن. یعنی اطلاعاتی که دیروز در برنامه دادی که این مکانهای امنی نیستن و فاصله بگیرید و دور بشید، داریم میبینیم که اونطور که تحلیل کرده بودی و بر اساس اطلاعاتی که داشتی درست بودی. یک توصیه، یعنی اون توصیه‌های دیروزت رو یک بار دیگه هم اگر لابلای صحبتات مطرح بکنیم ممنون میشم. قبل از اینکه بگی، سخنگوی ارتش اسرائیل ساعت پیش با بیان اینکه کشورش در برتری کامل هوایی در آسمان تهران دست یافته، گفته که حملات خود را علیه موشک‌های زمین به زمین ایران گسترش میده و بعد در ادامه گفته که اسرائیل در ساعت‌های گذشته 20 پایگاه نیروی قدس سپاه پاسداران رو مورد هدف قرار داده. سخنگوی ارتش در پاسخ به سوالی در مورد هدف قرار دادن مقامات ارشد جمهوری اسلامی از جمله سید علی خامنه‌ای گفته که ما طبق یک برنامه منظم و تدریجی کار می‌کنیم. مصطفی میشنوم. دقیقاً همون برنامه تدریجی که من الان توضیحش دادم، با مشارکت آمریکا، بریتانیا و فرانسه. و این برنامه تدریجی یک برنامه محافظه‌کارانه برای کاهش هزینه هاست. یعنی این وضعیت میره و اونایی که فکر میکنن الان موقعی که وایسن پشت سر خامنه‌ای و وطن کنن، تصمیم گرفته شده. بیخود با ادامه حمایت از دیکتاتور برای ایران ویرانی بیشتر به بار نیارید. اما در مورد مکان‌ها، ببینید محمد، من یک لیستی تهیه کردم از تمام مناطق خطرناک در استان تهران و حالا دنبال اینم که ببینم یکی از بچه‌هایی که در تولید نقشه اگر پیدا بکنم بتونه اینا رو روی نقشه مشخص بکنه و منتشر بشه. اگر بتونم تا شب همچین کاری رو انجام بدم. این نقشه‌ای که الان میاد بیرون نقشه‌های فاقد کیفیت و به درد نمیخوره. اگر من بتونم شخصی رو دسترسی پیدا کنم که این کمک رو به من بکنه. تقریبا تمام مراکز در چند حوزه، مراکز صنعتی نظامی، مراکز هسته‌ای، مراکز و شهرک‌های حضور سران رژیم، خانه‌های سازمانی رده‌های پایین و سایت‌های موشکی و جاهایی که احتمال داره لانچرها در اونجا مستقر بشه، پدافندهای هوایی، ضد هوایی‌ها، جاهایی که احتمال پنهانسازی وجود داشته، ساختمون‌های متفرقه وزارت دفاع، نه خود فقط ساختمون اصلیش، وزارت اطلاعات، جاهایی که اطلاعات سپاه هست، تمام اینا رو من حالا دارم تلاش میکنم. متاسفانه بخش زیادی از این جماعتی که بیرونن که ادای اپوزیسیون در میارن فقط لفاظی بلدن. دوستان، در فردای ایران فلسفه و نمیدونم از گذشته گفتن ایران رو آباد نخواهد کرد. اون چیزی که باعث آبادانی ایران میشه ریاضی هست، فیزیک هست، مدیریت هست، جغرافیا هست و علومی هم که روی زمینن. الان من میبینم این همه مدت دارم میگردم دنبال یکی که تو این زمینه کمک کنه. امروز چه به جون یک هموطن کمک میکنه؟ یکی که متخصص تولید نقشه است. نگاه کنید این ابزارهایی که وجود داره. حالا به هر حال من در صددم یه نقشه تهیه بشه، چون انقدر مراکز زیادن در تهران، متاسفانه بخش‌های زیادی تهدید برای هموطنامون هست. اما باز بگم هر کسی در منطقه 4 سریعا تخلیه بکنه. این منطقه 4 دقیقاً انگاری روی مهمات نشستیم. منطقه 4 کجاست؟ منطقه 4 از سمت شمال میرسه به لواهای منطقه 1، نواحی غربی منطقه 1، جنوبش میخوره به محدوده دانشگاه علم و صنعت و همون جایی که دیدیم انفجارها بود خیابون فرجام. گفتم منطقه 4 همون خیابون فرجام رو زدن. چرا؟ چون بخش زیادی از خانه‌های امن
اطلاعات سپاه و بخشی از تینک تانک های سپاه قدس دقیقاً تو همون هولوش خیابون فرجامن. دوستان وقتی اسرائیل میگه این همه مرکز سپاه قدس زدن، برید به نقشه نگاه کنید کجاها رو زده. منطقه 8 پایین تر از منطقه 4 هست. اون محدوده هم بسیار خطرناکه، هم ضلع شرقی اون منطقه و هم ضلع شمالیش که به منطقه 4 نزدیکه. بیایم به سمت مناطق پایین، باز وضعیت خیلی جالب نیست. باز وضعیت به همین شکل ما میبینیم که منطقه 14 13 15 هم به این شکل. منطقه 15 وقتی به سمت خروجی ها میریم، به سمت پاکدشت و قیامدشت، مراکز صنعتی هستند که کلا جمهوری اسلامی در پوشش مراکز صنعتی فقط قطعات موشک‌های بالستیک و کروز اونجا تولید کرده و در هر محدوده میبینیم که قطعات پهپاد یا اسمبل پهپادایی که قطعات شدچین و روسیه یا جای دیگه میاد اونجا انجام میشه. شرق تهران دوستان، شرق تهران منطقه 4 به صورت ویژه، نواحی غربی منطقه 1، منطقه 8، منطقه 14 13 و 15، این مناطق کلا خطر جانی درشون بسیار بالا هست. و در جنوب منطقه 20 که به سمت شهر ری میریم، به خاطر نزدیکی به پالایشگاه ها، ببینید اسرائیل یک تست کرد در شهران و شهر ری، یک سری مخازن رو زد که مردم بدونن و بترسن که اینجاها زده خواهد شد. اگر روزی اسرائیل به سراغ مخازن اصلی بره، تا شعاع بسیار طولانی هر کسی اونجا باشه جانش در خطر خواهد بود. پس مناطق حاشیه‌ای منطقه 20 رو به سمت اون مخزن‌های گاز و نفت ترک بکنید. پتروشیمی که باز در محدوده جنوب تهران است، مراقب باشید. پتروشیمی اگه مورد هدف قرار بگیره، بعضی از موادی که در پتروشیمی هستن در شکل گرمایی و سرماییشون باعث کشته شدن کسانی میشن که در شعاع قابل توجه از اونها هم قرار دارن. در مناطقی مثل منطقه 19 که همون فرودگاه قلمرغی در ضلع تقریبا شمالی اون قرار داره، اونجا بسیار خطرناک. لانچرها رو طبیعتا در اون بستان ولایت جاسازی خواهند کرد. بخشی از مراکز دولتی باز در اونجا هستن مورد هدف. احتمالاً جمهوری اسلامی بعداً از ساختمان‌های شهرداری و بیمارستان‌ها استفاده بکنه برای پناه گرفتن. احتمالاً لانچرها در روزهای آتی به داخل ساختمان‌ها و کوچه‌های تنگ منتقل میشن یا در جنب بیمارستان‌هایی که مخصوصاً بیمارستان‌های کودکان، زنان و که بعد بازتاب تبلیغاتی بین‌المللی برای خوراکی برای BBC نمیدونم فارسی و انگلیس و نمیدونم یورونیوز و رادیو آزاد اروپا و این مزخرفات داشته باشه. توجه بکنیم، در گام اول مناطقی قبلا توضیح دادم و در گام دوم این که تهران با توجه به اینکه جمهوری اسلامی مدام این لانچرها رو جابجا میکنه، تهران در صورت کلی یک منطقه زرد تا نارنجیه و خطر جانی در هر جای تهران متوجه است. اما اون مناطقی گفتم تقریبا قرمزه و شما اگر 2 روز دیگه اونجا بمونید، احتمال اینکه زنده بمونید بسیار کم هست و شما خواهید دید اگر اسرائیل اخطار بدهد منطقه 4 رو میذاره اولین منطقه و هشدار میده، چون هم تأسیسات هسته‌ای هست، هم نظامی، هم تینک تانک ها، هم خانه‌های امن، هم شهرک‌های سپاهی ها و خیلی از این مجموعه اونجا هست. منطقه 6 باز جز اون مناطق است. انرژی هسته‌ای اونجاست، شورای عالی فضای مجازی اونجاست. یکی از ساختمان‌های وزارت دفاع که بخش کارکرد فنی و صنعتیش از انتهای خیابان کارگر شمالی هست. شاید خیلی ها اون رو نشناسن. بعضی از ساختمان‌ها با عناوین زیبا که با اتفاقا عربی هم نیستن، با عنوان دانا، نمیدونم سپنتا، اینها همه صنایعی هستن. وقتی اسامی فارسی میبینید و عربی نیستن، همشون متعلق به وزارت دفاع و ستادکل نیروهای مسلح. به عنوان مثال خیابان قائم مقام بالاتر از تخت‌طاووس یک مرکز دانا هست. اون مرکز تحقیقات راهبردی ستادکل نیروهای مسلح. اون محدوده، خب دانا یک اسمیه که میبینیم، سپنتا و تمام این اسامی هر جا دیدین از این اسامی یک فاصله 1 کیلومتری ازشون بگیرید. اینا دقیقاً تیپیکال
اسامی مراکز نظامی وابسته به بخش صنعتی که دستشون توی تولیده، نه اونایی که فقط حرافی میکنن. و خب منطقه 6 منطقه بسیار خطرناکیه. از کنار سازه های بزرگ فاصله بگیرید، چون شاید مورد هدف قرار بگیرن و یک شعاع این سازه ها پرتاب میشن و خطر جانی وجود داره. سایت های موقتی که هلیکوپتر میتونه فرود بیاد از اونجا دور بشید. منطقه 21 به دلیل اینکه به شدت صنعتی است، سعی کنید از جاده مخصوص تهران کرج، جاده قدیم، تردد نکنید، چون کاملا محاصره شده توسط یک سری کارگاه‌ها و مراکز صنعتی که خیلی از اونجا تولید پهپاد صورت میگیره. تا میتونید از اون جاده تردد نکنید. مردمی که تو منطقه 21 هم هستن از این مراکز صنعتی و کارگاهی فاصله بگیرن. این یه وضعیت کلی. قبلا هم گفتم در مسیری که اتوبان خلیج فارس است به سمت فرودگاه خمینی ملعون میره، چپ و راستش دیدیم که واوان رو زدم. من دیروز توضیح دادم واوان دست راست بود که گفتم از کهریزک که عبور کردین دست راستتون اونجا هم بحث صنعتی است هم پدافند است که دیروز واوان رو زدن، هولوش اسلام شهر رو زدن، دست چپ فشافویه رو زدن که قبلا توضیح داده بودم. این مسیر تا از اون فرودگاه عبور نکنید منطقه خطر هست. ببینید اتوبان بابایی که کلا شمال و جنوبش چه سکونتگاه سپاهیا و امنیتی هاست و چه مراکز هسته‌ای پنهانی و چه بحث دانشگاه‌های نظامی، اینا همه هدفن که الان از دید اسرائیل مشروعن. اگر میخواهید از اونجا تردد کنید تا چند ساعت آینده تردد رو کلا از اونجا به سمت پرویز قطع کنید. اونجا اصلا امن نیست. و حالا محدوده خارج از تهران، باز قیامدشت، پاکدشت، مردم مخصوصا در شمال پاکدشت باید با احتیاط اونجا تردد بکنن. پارشین در اونجا هست، یک سایتی هست که معلوم نیست جمهوری اسلامی در اونجا چه کاری کرده. خجیر، پارک سرخ حصار، اینا به هیچ وجه به اون فضای آزاد نرید. تصور نکنید اگه برین توی سرخ حصار چادر بزنید امنه. اتفاقا یکی از مراکزی که من حدس میزنم زیر اون پارک بعضی از دالان‌های هم شهرهای موشکی و هم بحث هسته‌ای اونجا هست. به هیچ وجه به بعضی از پارک‌ها تردد نکنید. پارک در فضای جنگی خوبه، چون هواپیمایی که از بالا میاد اونجا رو هدف قرار بده فضای آزاد رو نمیزنه. اما بعضی از پارک‌ها مثل بوستان ولایت، مثل محدوده اطراف خجیر و جنگل‌هایی که دوربر لویزان هستن و همچنین پارک جنگلی سرخ حصار بسیار خطرناک هستند. اینا رو باید توجه بکنید که دچار مشکل و حادثه‌ای نشید. بعضی از محلات مثل شهرک غرب تنها خطری که وجود داره بعضی از مسئولین جمهوری اسلامی در اونجاست، ولی چون خیابونها پهن هستن اون ادارات دولتی فقط تهدید حساب میشن. میتونید مثلا در منطقه جنوبی شهرک غرب ساکنان اونجا امنیت دارن، اگر البته به شرط اینکه در یک مجتمعی نیست. اینو خیلی دقت کنید. بیشتر کشته‌ها اگه مردمی باشن از همینه محمد، از همه چی مهمتر در مجتمع‌های بزرگی که زندگی میکنید و ساکنین و همسایگانتون رو نمیشناسید بسیار احتیاط کنید، مخصوصا اگر در مناطق زرد و قرمز قرار دارین که امیدوارم من بتونم این نقشه رو تا امشب درست بکنم، کسی باشه کمک کنه. در مناطق زرد و قرمز اگر هم موندید که کار اشتباهیه و حتی مناطق عادی در مجتمعی که اگر زندگی میکنید همسایگانتون رو نمیشناسید و تعدد همسایه دارید و واحدها بالاست بسیار احتیاط کنید. احتمال داره یکی از همون دانشمندای هسته‌ای مزدور اونجا باشه و شما آسیب ببینید از همجواری با اونا. این مورد رو به صورت ساختمانی و واحدی و مجموعی بسیار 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 بهش توجه بکنید. مصطفی، با توجه به اینکه وقتت خیلی اندکه و حالا در مورد بحث نقشه اینا بعد از برنامه با هم دیگه صحبت میکنیم، احتمالاً با چت جی پی تی و اینا بتونی این کار رو انجام بدی. بعد جونم واسط بگه تو این فاصله بریک سوپر چت را تشکر میکنم و نوشته بود که بدون استفاده از نقشه هم فهرستی هم اگر بگی واسه مردم خیلی اهمیت داره، که حالا تلاش میکنم تا بعد از ظهر با مصطفی همچین کاری رو انجام بدم. نهایتش از طریق چت جی پی تی یعنی به واسطه چت جی پی تی و اینها میشه این کار رو انجام داد و نقشه رو در آورد و ترتمیز کار کرد و اطلاع رسانی کرد. بیایم در مورد تایتل، چقدر دیگه تو باید بری جلسه داری مصطفی؟ معمولاً
15 دقیقه 15 دقیقه اوکی. در این 15 دقیقه در مورد بحث در ساعت‌های گذشته فاندیا، آدم‌های فاندیا و باندیا و فرقه جنون و اینایی که در ایران آدم‌هایی که دارن و اینا تعدادشون اومدن بیانیه دادن که نمیدونن دست از غنیسازی بردار. جمهوری اسلامی اومد گفت چشم برمی‌دارم، حرف شما رو گوش می‌کنم برمی‌دارم. بعد نمیدونم دارن فضا رو یه جورایی عادی سازی می‌کنن، دوباره سمت همون فضای سانتیمانتالی که نمیدونم حقوق بشر و فلان و بیسار و اینهایی که خودشون دوست دارن میبرن فضا رو. و از طرف دیگه در ساعت‌های گذشته مثلا در BBC مستقیما به شاهزاده رضا پهلوی کارشناسان BBC حمله کردن که نمیدونم مقصر اگر هر یک ایرانی که میمیره مقصر شاهزاده رضا پهلوی است. میگه شاهزاده رضا پهلوی حمله کرده. جنگ جمهوری اسلامی با ارتش اسرائیل چه ربطی داره؟ بعد جونم بهت بگه یا اینکه تحلیلگران رسانه فارسی زبان سعودی باز دارن به شاهزاده رضا پهلوی حمله میکنن. برخی از آدمهای حکومت، اصلاح طلبها، چپها، تجزیه طلبها، نمیدونم خود جمهوری اسلامی در اسم وطن پرستی و اینجور چیزها اومده شروع کرده داره نمیدونم مردم رو فریب میده، عوام فریبی داره میکنه و اینها. این 15 دقیقه کاملا مال تو و بعد من با ملت هستم و خبرها رو مانیتور خواهم کرد. ببینید دوستان، من یه چیزی واضح و مشخص بگم. انقلاب 57 ائتلاف ارتجاع سرخ و سیاه بود، همون چیزی که محمد رضا شاه فقید گفت و اون موقع کسی بهش توجه نکرد. فراموش نکنید که اطلاعیه و اعلامیه های خمینی ملعون در همین لندن چاپ شد و در قالب سفرهای امن دیپلماتیک بدون بازرسی حکومت اونجا منتشر میشد. این دیگه اسناد و مدارکش اومده بیرون، باید بدونید. ببینید در حالت فعلی دولت بریتانیا، فرانسه، همونجوری که قبلا گفتم اروپا موضعش تغییر کرد از جنگ اوکراین و حتی آلمان و ایالات متحده و اسرائیل هدفشون بر رفتن جمهوری اسلامی هست. لطفاً به تئوری های توطئه دامن نزنید. بخشی از کار وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه این بود که به این تئوری توطئه دامن بزنه که بله بابا اینا خودشون پشت آخوندان، اینا خود آخوندان این خبرها رو باب میکنن. اما وضعیتی که وجود داره، جریان چپ که در دانشگاه‌ها، در رسانه‌ها، در همه جا رخنه کرد و در قالب جنبش‌های محیط زیستی همه جا شاهدش هستیم، چون جمهوری اسلامی یک چجوری بگم یک الاغ بیجیره و مواجبه که داره آرزوها و ارگاسم‌های چپ جهانی رو ارضا میکنه، یعنی به اون حد میرسونه، اونا رو به لذت میرسونه هر دفعه با حماس، با حزب الله و علیه منافع غرب اقداماتی میکنه. دوست ندارن این بازیگری که منافع مردم رو کلن فدا کرده که رضایت و لبخندی بر چهره چپ جهانی و روسیه و چین بشینه، دوست ندارن این بازیگر حذف بشه. طبیعی هست در تمام این شبکات تمام تلاششون را خواهند کرد، چون اگر فردا جمهوری اسلامی سقوط کنه طبیعتاً یک صرف نظر از هر مدلی یک حکومت لیبرال بر سر کار خواهد آمد و ترجیحاً با توجه به ویرانی‌هایی که ایجاد شده و با توجه به تهدیدهایی که در منطقه است یک حکومت لیبرال محافظه‌کار خواهد بود. حکومت لیبرال محافظه‌کار یعنی دشمن شماره یک چپ جهانی. برای همین این نیروها تماما حمله کردن به شاهزاده. ببینید واضح و مبرهنه دیگه، اگر کسی بعد از این همه حرفی که توضیح داده شده، تشریح شده در رسانه‌های، کسایی که دلشون برای ایران میسوزه همچنان دارن حرف کج میزنن، اون یاسین در گوش خر خواندن است. وقتی که ما میبینیم علت این جنگ شعار آزادسازی قدس و حمایت از جنبش‌های آزادی بخش توی پرانتز همون جنبش‌های تروریستی هست. خب وقتی که یک کشوری موجودیتش داره تهدید میشه طبیعتاً واکنش نشون میده و اسرائیل بر اساس منافع ملی خودش واکنش نشون داده. همونطور که ما وقتی یک حکومت نرمال در کشورمون داشته باشیم احساس کنیم در یک جایی دارن علیه ما توطئه میکنن، اول با اقدام سیاسی اگر نشد طبیعتاً در آینده ما هم همین کارو مثل اسرائیل خواهیم کرد و همینطور اسرائیل یک کشور خارجیه، یک کشور خارجی دنبال منافع شهروندانش هست. اما مسئله‌ای که وجود داره آرمان خمینی که تلفیقی از همون اسلامگرایی افراطی سید قطبی
و از این سمت بولشویسم شوروی بوده و اون ماجراجوهایی که در قفقاز جنوبی که منتقل شدن مثل یک سم در همون همزمان با انقلاب مشروطه به داخل کشور، اینها باعث شده که خمینی متولد بشه. خمینی یک ندا و آرزوی درونی چپ برای ویران کردن دنیا و این انقلابی خمینی به وجود آورد منطقه رو با آتیش کشوند و به این راحتی این رسانه ها حاضر نیستن دست ازش بکشن و پهلوی به عنوان نمادی بود که یک حکومت محافظه‌کار مخالف کمونیسم و مخالف جریانات اسلامی. الان خیلی جالبه همون چپ ها اومدن میگن پهلوی موقع مسجد ساخت، آمار همه دروغ، همه فرافکنی. خب طبیعیه که الان به شاهزاده هم حمله بکنن، طبیعیه که به جریان ملیگرا هم حمله بشه. هر کسی واقعا احساس بکنن، چه پادشاهی خواه باشه چه جمهوری خواه، اما به صورت واقعی ملیگرا و دلش برای ایران میسوزه ازش میترسن، چون میدونن کسی که به صورت واقعی دلش برای ایران میسوزه اولین اولویتش منافع ایرانه. وقتی منافع مردم ایران تأمین بشون میره بله از حقوق بشر هم حمایت میکنه، از توسعه خیلی از مباحث در حوزه گرمایش جهانی، در مورد حقوق مثلا اقلیت ها، هر چیزی. اما برای اینکه یک کشور بتواند اون مؤلف های فرعی رو رعایت بکنه اول باید خودی باشه، اول باید ملتی مستقر باشه، کشوری باشد، رفاهی باشد. اینها به این دلیل که ملیگراها اولین اولویتشون ایرانه و با فاصله خیلی زیاد به مسائل گلوبالیستی توجه میکنن، برای همین نگرانن که پهلوی برگرده، نگرانن که جریان ملیگرا برگرده و جایی که تا الان عرصه و جولانگاه اون هیجانات و شهوات چپ بوده که توسط جمهوری اسلامی اجرا می شده و جریانهای تروریستی، نگاه کنید به دوره برمون، لبنانی‌ها توی استخران نشستن دارن مشروب میخورن و موشک‌های جمهوری اسلامی میبینن به اورگاسم میرسن. ببینید الان طالبان داره لذت میبره، ببینید اعراب الان قطر داره لذت میبره، همش از جیب من و شما ایرانیه. و این جنگ مسببش چیزی جز اون انقلاب 57 خمینی ملعون و خامنه‌ای که الان 30 و خورده سال این رهبری رو در دست گرفته، رهبری تروریست‌های دنیا و منطقه رو، کسی غیر از این مقصر نیست. و اما تلاشی که رسانه‌ها دارن میکنن، میخوان جای مقصر رو عوض کنن. آقایون 46 سال، خانم‌ها 46 سال 47 سال پیش پهلوی از این سرزمین رفته. از 46 47 سال پیش چند بار گفتمان دنیا عوض شده، چند تا جنگ شده، چند تا گفتمان امنیتی، گفتمان 2001، بعد الان نمیدونم گفتمان 2023 7 اکتبر، کلی اتفاق افتاده، تموم شده. شما اگه زیرساختی هم پهلوی ایجاد کرده، تو همین جنگ داری ویرانش میکنید. شما چرا همچنان در حال براندازی پهلوی هستید؟ مسئله اینه اینا با جهل، همونطوری که با جهل یک عده مردم رو خام کردن که بگن آی وطن. کدوم وطن؟ وطنی که تو میخوای پشت خامنه جلاد وایسی با پرچم خرچنگ نشان و با لشکر سپاهی خونخواری که جز جنایت و بی‌اعتقادی به مفهوم ایران هیچی نداره، با این وضعیت شما میخواین وطنداری بکنین، واقعا توف به اون وطنداری که شما دارید. این یه وضعیت کلیه. رسانه ها دارن آخرین تلاش هاشونو میکنن برای نگه داشتن خامنه. BBC، تمام رسانه هایی که اون روایتشونه، فراموش نکنید اینا رو آوردن، اما الان احساس خطر میکنن. شما اگه دیدین فردای کارشناس اومد توی BBC فحش هم داد به شاهزاده، اصلا تعجب نکنید، چون هرچی ادبیات اینا تندتر بشه، بدونید که جمهوری اسلامی یک پله، یک گام یا چند گام به سقوط نزدیکتر شده. اون دستاورد فرامتنیشو بخونید، این که اینا احساس خطر کردن و میدونن جمهوری اسلامی داره سقوط میکنه و اون حکومت ملیگرا، لیبرال و محافظه‌کار کم کم حضورش در ایران داره احساس میشه و اینا دارن میسوزن و دارن مردم رو فریب میدن که اون اتفاق بزرگ نیفته. ما یک حکومتی معادل در اون وضعیت بدی که الان ما داریم، یک حکومتی معادل حکومت فعلی آمریکا و ایتالیا میخوایم، حکومتی معادل دولت حاکمه فعلی آرژانتین میخوایم که آرژانتین رو بعد از اون همه کثافتی که چپ‌ها و اون تورمی که ایجاد کرده بودن، الان اومده تورم رو مهار کرده
اشتغال افزایش پیدا کرده، وضعیت استیبل شده، دنبال ماجراجویی حمایت از غزه و تروریست‌های نمیدونم حماس نیست. اینها میدونن جایی که نقطه جولانشون بوده دقیقاً به نقطه عکسشون تبدیل خواهد شد. ایران یک کشور نفتخیز، گازخیز، معادن داره، منابع داره، نیروی انسانی داره. اینها اگر در خدمت سیستم لیبرال محافظه‌کار باشن، دمار از روزگار چپ جهانی در خواهند آورد و گلوی اینا رو فشار خواهند داد، رسانه‌هاشون رو به پایین میکشن. فراموش نکنید اعراب، قطر در الجزیره همکار جریان چپ و اسلامگرا هست، اما ایران ما اگر سر پا بشه با توجه به منابعی که داریم در بعد رسانه‌ای خودمون میتونیم شبکه‌ای به قدرت BBC داشته باشیم و اینا دقیقاً اینا رو میفهمن و وقتی که صدای ما در این دنیا بلند بشه بزرگترین ضربه رو همین جریان چپول و اسلامگرا خواهند خورد. اینها نگران این هستند با رفتن جمهوری اسلامی حماس همون فرداش تموم شده. اردوغان در ترکیه سقوط خواهد کرد، اینها رو بعداً میبینید. طالبان در افغانستان سقوط خواهد کرد. جریان حاکمه در عراق دچار تحولات خواهد شد. جنایتکارانی مثل نوری المالکی که دیروز از جمهوری اسلامی حمایت کرده در عراق محاکمه خواهند شد، چون جرأت پیدا میکنن هیئت قضایی و هیئت حاکمه، هیئتی که در بخش قضایی قوه قضایی عراقن، اون موقع بدون ترس محاکمه خواهند کرد. لبنان از لوث حزب الله پاک خواهد شد و تمام اعضای حزب الله محاکمه خواهند شد. اینا از این قضیه میترسن و قطر از لحظه‌ای میترسه که ایران فضاش باز بشه و آمریکا نیازی به ادامه حضور پایگاهش در قطر نداشته باشه و اون موقع قطر رو بذاره تحت فشار مباحث حقوق بشر، دموکراسی و عدم مداخله تروریستی در کشورهای دیگه. باید بدونیم که دور و اطرافمون رو دشمنان ما گرفتن. اون چیزی که هستیم ما فقط ملت ایرانیم و به یمن یک پروتکل هایی که از دوره از دوره‌ای که هولوکاست علیه یهودیا بود و اون دادگاه تشکیل شد، همچنان دولت‌های رسمی فعلا در غرب مخالف این نیستن که ما بتونیم این حکومت رو به پایین بکشیم. این کلیتی که من میتونستم در این زمینه عرض بکنم. مصطفی رشیدی، دکتر ژئوپلیتیک، مهمان این قسمت از برنامه بود. در ساعت‌های آینده بعد از ظهر که جلال احسانی راد رو دارم و چند مهمان دیگر دارم. مصطفی هم اگر جلسه‌اش تا اون موقع تموم شده باشه دوباره به مجله تصویری سینماریکس باز میگرده. با مصطفی خداحافظی میکنم. جونم واسهتون بگه که کمی واسهتون خبرها رو مانیتور میکنم و یک خبری که چند روز پیش بود، پریروز بود، که خود جمهوری اسلامی اومد در سطح شهر یک سری بنرها رو زد در مورد اینکه در مورد شمخانی، چون تایید نشده بود به هلاکت رسیدنش و به اسم شهید ازش یاد کرده بودن و اینها. دیشب دمدمای شب بود که رسانه‌های جمهوری اسلامی خبر دادن که شمخانی داخل بیمارستان. رسانه نور نیوز خبر داده بود و نوشته بود که با تلاش مستمر انجام شده از سوی کادر درمان بخش مهمی از صدمات ایجاد شده برای آقای شمخانی تحت کثافت شمخانی تحت کنترل درمان در مورد از روز گذشته وضعیت ایشان نسبتاً پایدار شده. علی شمخانی که از اهداف اخیر اسرائیل بوده که اشاره کرده بود و اینها. من یکی از لذت بخشترین خبرهایی که در چند سال گذشته خوندم و اصلا دلم خنک شد لحظه‌ای بود که لحظه یعنی خبر به هلاکت رسیدن اون و بعد از اون فیلمی که از پسر دیوسش منتشر شد که چگونه داشت خودشو میزد، اصلا جیگرم حال اومد. چرا؟ چون که جوانان شهر من، جوانان آبادان رو در فاجعه متروپول همین پدر و پسر کثافت زنده زیر خاک بردند و اصلا ککشون هم نگزید، هیچ کس هم یقشون رو نگرفت و از صبح که پیگیر بودم خبرهای تایید نشده ای بهم رسید که نیمتنه به پایینش اصلا رفته، بعید میدونم بمونه و عملا طوری زدن که همه جاش رفته. قشنگ جرش داده، اسرائیل جرش داده. حالا چه زنده بمونه چه نمونه، اون زجه های پسرش دقیقاً منو یاد زجه های پدران و مادران و فرزندان شهرم انداخت. لحظه ای که خبر فاجعه حکومتی متروپول رو داشتم میخوندم و صدای گریه اونها رو داشتم میشنیدم، صدای گریه مردم وطنم رو داشتم میشنیدم که این پدر و پسر چگونه زیر خاک بردند. تک تک اینها تروریست بودن، تک تک اینها دستشون به خون جوانان ما آغشته است و با به هلاکت رسیدن هر کدومشون ما یک
یک لبخند میزنیم و اونهایی هم که دارن میگن او وطن و فلان و بیسار، اینا همه چرت و پرت. آجی زمانی که داشتن بچهای وطنمون رو میکشتن اون زمان کجا بودی؟ زمانی که داشتن بچه‌ها رو تکه تکه میکردن کجا بودی؟ زمانی که در نیزار ماشر داشتن با قناصه بچه‌های بی دفاع وطن، بچه‌هایی که برای نون شبشون رفته بودن رو میزدند کجا بودی؟ زمانی که با دوشکا داخل نیزار بچه‌های ماشر رو زیر گلوله گرفتن اون زمان وطن نبود؟ زمانی که بستنی میهن و اون شرکت میهن یخچال‌های ماشین‌های یخچالی شد در اختیار اطلاعات سپاه گذاشته بود که به امثال نیکا تجاوز کردن، اون زمان وطن نبود؟ اون زمان شما ایرانی نبودید؟ اون زمان نگران وطن نبودید؟ اینایی هم که دارن نمیدونم بازی در میارن او نمیدونم فلان و بیسار، اینا یه سری بازی‌های سانتیمانتاله و نمیدونم فلان و وطن پرستی چیه؟ به هر حال جمهوری اسلامی باید بره. جمهوری اسلامی با دست گل نمیره. جمهوری اسلامی با گل سرخ نمیره. جمهوری اسلامی با به هلاکت رسیدن تک تک سرانش از بین خواهد رفت، حالا چه به دست ملت ایران چه به دست کشورهای دیگر. جنگ بده ولی جمهوری اسلامی از جنگ بدتره. این که نه نمیدونم به اسم وطن پشت جمهوری اسلامی ایستادید و خود نمیدونم پوزیشن فلانم میگیرید، نه آقا چرند و پرنده. حالا در طول برنامه باز هم خواهم بهش پرداخت. باز از بریک تشکر میکنم که سوپر چت زد. ما بقیه ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینمارکس میتونن حمایت مالی کنن. این حمایت های مالی شماست که سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشه. دیروز یکی از خود شما بخشی از اون هزینه‌ای که برای آبونه شدن اون نرم افزارها بود رو نصفش رو تقبل کرد و نصف دیگهش مونده که یکی از شما یک نفس عمیق از دیروز تا حالا کشیدم. میدونم حداقل نصف هزینه‌ها تامین شده. در نتیجه هم از طریق پیپل میتونید کمک کنید که داخل اینستاگرام میتونید دایرکت بدید تا مشخصات پیپل رو بهتون بدم، یا اینکه سوپر چت و تانکس بزنید و لینک ممبرشیپ رو هم که پین کردم میتونید کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینمارکس بشید. اگر این رسانه ایرانی رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب بکنید که در طول روز با تحلیلگران و کارشناسان متعدد ملیگرا که گفتگو میکنم در جریان گفتگوها باشید. من تلاش میکنم به چشم، به فکر و به گوش شما احترام بذارم با برنامه سازی با کیفیت و خوب. شما هم سرمایه گذار این رسانه هستید، از رسانه خودتون حمایت کنید. یک ریمیکس ارزشی سوز گوش میکنیم، بعد میام خبرها رو واسهتون مانیتور کنم. همونطوری که چوپان گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چی؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقرم برنامه زدن، برنامه شب رفتم دیدم بله یه سالونیست مثل یه کاباره. پسرا جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن اونجا هم غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه‌هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست. بله یه چند ساعتی گذشت آخر شب شد با وقار تمام از یه طرف سن وارد شد، این رفت کلیدای برق رو یه مقدارش رو چیز کرد و بعض از چراغ‌ها رو خاموش کرد. من دیگه رفتم نموندم. من از ملت ایران عذر میخوام. بدانید آگاه باشید، شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس هستید.
دقایقی پیش نفتالی بنت نخست وزیر پیشین اسرائیل در پیامی ویدیویی خطاب به مردم ایران گفت اکنون نوبت شماست. زمان آن است که علیه دیکتاتوری ظالمتان برخیزید. حکومت شما افتضاح، از دنیا جدا، فاسد و خودخواه است، اما شما مردم خوبی هستید. چند نکته دیگه میگم و بعد میرم که چند ساعت دیگه با تحلیلگران و کارشناسان دیگری بازگردم به برنامه و کنار شما باشم. ملت درد و بلاتون واقعا به جونم بخوره، نترسی تو. ما 46 ساله که مار رو تحمل کردیم. جنگ که دیگه چیزی نیست که، جنگ بده، اما اینو فراموش نکنید که جمهوری اسلامی از جنگ بدتر است. بعد در ساعت‌های گذشته جمهوری اسلامی در حوزه کارهای تبلیغاتی و اینها خیلی داره کار میکنه. در سوشال مدیا خیلی عواملشون دارن کار میکنند و کارهای تبلیغاتی میکنند، کارهای موسیقی و مدایی و اینا رو شروع کردن که در مجله ایرانی سینما رکس هم با هومن موحدی عزیز وظیفه خودم دونستم شروع کردیم یک سری ریمیکس ها رو آماده کردن از صحبت ها و پیام های شاهزاده که دیشب واسهتون چند تاشو پخش کردم و یکیش هم آماده کردم در توییتر و اینستاگرام گذاشتم که میتونید بازنشر بکنید. خیلی مهمه که از لحاظ تبلیغاتی بتونیم مقابل اینها بیستیم و نذاریم که فضا رو عوض کنن به سمت احساسی بودن و اینها، چون اگه اینا اومدن رو موج این فاندیا و باندیا و ایران ستیزان و اینا سوار شدند و دارن به اون سمت میرن که بتونن به نفع خودشون بکشونن. انسان وقتی میترسه هر دروغی رو باور میکنه که بتونه بر ترسش غلبه بکنه. دروغ‌های جمهوری اسلامی رو برای غلبه بر ترستون هیچ وقت باور نکنید. جمهوری اسلامی ریاکار، جمهوری اسلامی از شما به عنوان سپر انسانی میخواد استفاده کنه. تهران رو تخلیه کنید، در متروها پناه نگیرید. اینی هم که نمیدونم شروع کردن چی کردن که او اینجا که منفجر شد یا اونجا رو که زدن کار مجاهدین. آجی مجاهدین با ویاگرام دیگه یه اسلحه نمیتونن بردارن، آدم ندارن که. در نتیجه به خاطر نفرتی که من و تو ایرانی از مجاهدین داریم دارن این گونه فضا سازی میکنن که شما رو بترسونن پشت جمهوری اسلامی بیستید. به هیچ عنوان پشت جمهوری اسلامی نباید ایستاد. بعد هر جاکشی هم که به شاهزاده رضا پهلوی و به ملت ایران حمله کرد در سوشال میدیا خیلی قشنگ جوابش رو بدید، خنثاشون بکنید. در جنگ هستیم، جنگ فقط تفنگ و اسلحه و موشک نیست. در جنگ مهمترین جنگ در سوشال مدیاست. اینا الان میخوان گفتمان رو در دست بگیرن، میخوان که اون فضای فکری جامعه رو در دست بگیرن، بر احساسات ایرانیان سوار بشن. احساس نداریم آقا، وطنمون داره از دست میره و وقتی که وطنمون از دست داره میده احساس به چه کارمون میاد؟ احساسی وجود نداره. وطن مهمتر از هر چیزی است. تمام، نقطه. رهبر انقلاب ملی شاهزاده رضا پهلوی است. کارشناس داخل BBC اومده حمله به شاهزاده رضا پهلوی میکنه که نمیدونم هر ایرانی که میبینه مقصر تویی. چرا مقصر تویی؟ چون که نمیدونم صحبت از براندازی میکنی، چون که داری به ملت داری میگی که آقا بریزید کف خیابون و انقلاب رو رقم بزنید که کمتر آسیب ببینه کشور و خودتون. این چه منطق احمقانه است؟ یا اینکه تخم و ترکه آخوند ماخوندایی که الان پرت شدن بیرون از ایران و به عنوان کارشناس داخل شبکه‌های فارسی زبان سعودی دارن میارن. اون تخم یه آخوندی دیگه. خوک وقتی ماتیک بزنه خوشگل نمیشه، باز خوکه. تعارف معروفو بذارید کنار. این نمیدونم فعالین فلان و نمیدونم فلان کارگردان و بیانیه دادن آل جمهوری اسلامی هم گفت چشم، اصلا دو دستی چشم گذاشت کنار. اینا فضا رو میخوان به سمت سانتیمانتال ببرن. اینا میخوان از جنگ یک فضای سانتیمانتال و احساسی بسازن که بتونن از عاطفه و احساس شما سوء استفاده بکنند. مراقب باشید. تا ساعت دیگر که بازگردم خدمت شما، لایک کنید، کامنت بذارید. ملت سوپر چت زدن هاتون خیلی اهمیت داره، سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. اگر کسی دیگر خواست که اسپانسر اون بخش دیگری از هزینه‌ای که نیاز هست که اون هزینه رو پرداخت بکنیم که بقا داشته باشیم و بتونیم تداوم داشته باشیم، حداقل در این بزنگا بتونه مجله ایرانی سینما رکس به کارش ادامه بده، داخل اینستاگرام میتونه دایرکت بده تا مشخصات پیپال رو بهش بدم، یا اینکه این پایین سوپر چت و تانکس بزنید. لینک ممبرشیپ هم که واسهتون گذاشتم. ایرانیایی که داخل ایران هستید چند تا کار خوشگل میتونید انجام بدید. یک، مثل بچهای کامیونیتی سینما رکس میتونید به ادامه اسمتون سینما رکس رو اضافه بکنید. دو،
اگر خانواده‌ای بیرون از ایران دارید، دوستی آشنایی بیرون از ایران دارید، بهش بسپارید که از طرف شما ممبر مجله تصویری سینما رکس بشه که این رسانه ملی و ایرانی بتونه تداوم داشته باشه. 3 در سوشال مدیا برنامه‌ها رو به اشتراک بذارید، لایک بذارید، بعد از برنامه حتما کامنت بذارید. من در طول شبان روز دارم مدام واسهتون برنامه میذارم. اگر مجله تصویری سینما رکس رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید که در جریان برنامه‌ها باشید. باور کنید که من از شما نگرانترم. من بیشتر از شماها استرس دارم. شاید الان تو این 72 ساعت 4-5 ساعت بیشتر نتونستم بخوابم، نخوابیدم. خودتون دارید میبینید که مدام در حال اطلاع رسانی و اینجور چیزها هستم. فارانفار نوشته که محمد جان من کمی پیپال کردم، زنده باد، متشکرم، حتما چک خواهم کرد. بعد جونم واسهتون بگه که ملت شریف ایران تا ساعتی دیگر حواستون خیلی به خودتون باشه، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران آماده دفاع از وطن باشید. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. من بنا به خواست شما آمادگی خود را برای هدایت این تحریر و رهبری دوران گذار اعلام کردم. توان من ناشی از قدرت شماست. امروز جمهوری اسلامی از هر زمان دیگری ضعیفتر و در مواجهه با بحرانها درمانده تر است. بزرگترین نقطه ضعف این رژیم نداشتن مشروعیت و مقبولیت مردمی است. آنها که به ملت ایران وعده آب و برق مجانی می‌دادند، سرزمین ثروتمند ما را خشک کردند و به عصر تاریکی بازگرداندند. چشمانداز تمدن بزرگ ما را با وحشتی بزرگ جایگزین کردند. فارانفار مجددا پیپال کرد. متشکرم فارانفار عزیز و دمت هم گرم از اینکه بچهای کمیونیتی کم بودن امروز و تو جبران کردی و خیلی محکم و استوار در چت لایو برنامه بودی. درد و بلای تک تکتون به جونم بخوره تا ساعت دیگه که بازگردم پاینده ایران.